بعضی از ماها که دوران کودکیمون این موبایل و تبلت ها نبود که وقتی برق میره باش بازی کنیم یادمون میاد. با سایه دستمون رو دیوار شکل و شمایلی درست میکردیم. من که بچه بودم عاشق این خطاهای بصری بودم. بعدها که بزرگتر شدم همین اواخر بود که کارها بالا گرفت و سعی در بارور کردن ابرها با بار بادمجون کردم که البته موفق هم شد. شاید خیلی از شماها ویدیوهای بارش بادمجان از آسمان تهران رو دیده باشید. 3 ویدیو بود که نشون میداد در شرایط مختلف و دراماهای مختلف در 3 لوکیشن مختلف این اتفاق داره میفته. کلی خندیدن. یادم یکی میگفتش که آقا شما که اینقدر زحمت کشیدید، خب سکه‌ای، دلاری. و یادم بعضی هم یه سری اقلام و اشیای دیگه هم درخواست کرده بودن که حالا بماند. برخی به دیده شک بهش نگاه کردن و کلی جنجالی شد و یه سری ها هم نگران شدن. میخوام حالا با هم بریم و سفری در طول تاریخ داشته باشیم و ببینیم که چطور ما انسان ها این میل به واقعیت بخشیدن به ناممکن ها رو پیدا کردیم و نگاه دقیق تری به این تکنولوژی و صنعت جلوه های ویژه که اگر میتونه این کار رو بکنه چه کارهای دیگه ای رو میتونه برای ما انجام بده با این همه امکاناتی که داره. بشر تو طول تاریخ داستانگویی رو با نواها، موسیقی، نقاشی کردن روی غارها شروع میکنه. به نظر میرسید که انسان دوست داشت که داستانگویی رو با بازی هم شبیه سازی کنه که به اجرای زنده روی میاره و بعدها برادران لومیر با به کارگیری اختراعاتی از قبیل پروژکتوری که توماس ادیسون و ویلیام دیکسون ساخته بودن اولین سینماتوگراف تاریخ رو به ثبت میرسونن. حالا سینما روایتگر جدیدی بود که بشر برای داستانگوییش از تصاویر متحرکش استفاده میکرد. تو سال 1895 یک آقایی به نام آلفرد کلارکس با تهیه کنندگی توماس ادیسون یه فیلم میسازه به نام اعدام ماری. این فیلم اولین فیلم جلوه‌های بصری دنیا شناخته میشه. توی این فیلم با به کارگیری کلک‌های خیلی ساده مثل قطع رول فیلم به هم چسبوندنش، خاموش کردن دوربین، تغییر دکور و روشن کردن مجددش این فیلم‌ها رو می‌ساختن. تا سالها داشته‌های ما از سینما و جلوه‌های بصری همین چیزهای ساده بود تا اینکه در فیلم اودیسه فضایی کوبریک به اوج خودش میرسه. و بعد از اون هست که ما در 1972 شاهد نقطه عطفی و انقلابی نه تنها در سینما بلکه دیگر ابعاد بشر هستیم. بله، اولین دست دیجیتال سه‌بعدی دنیا در یونیورسیتی آف یوتای امریکا ساخته میشه و بعد از این هست که در دهه 80 میلادی با ادامه پیشرفت و نوآوری ما شاهد فیلم‌های بزرگ و پرهزینه مثل سگان عجیب جنگ ستارگان هستیم و یا بلید رانر که اون موقع مخاطب‌ها تجربیات احساسی و بصری جدید رو تجربه می‌کنن که تا اون موقع چیزی بدی و شگفت‌انگیز بود. با ادامه پیشرفت تو دهه 90 میلادی و اومدن فیلم‌هایی مثل ماتریکس با سینماتوگرافی مبتکرانش و یا تایتانیکی که برای اولین بار روی سیستم‌های لینوکس انجام گرفت، دهه 90 میلادی به لحاظ کیفی بصری تو اون موقع به اوج خودش میرسه. دوران کودکی منم بی تأثیر از این اتفاقات نبود. یادم با دیدن فیلمایی مثل ایندیانا جونز و پارک جوراسیک با اون فضای عجیبش تحت تاثیراتی قرار میگرفتم تا اینکه همزمان شد با اینکه پدرم یک کامپیوتر 486 DXی برای کار خودش خرید که البته من و برادرم هیچ وقت اجازه ندادیم به کارش برسه، چون که یا باش گیم بازی میکردیم یا داشتیم اینو کشف میکردیم، دلوداشو وا میکردیم و میبستیم. من با سیستم MS-DOS شروع کردم به کار کردن. به GW بیسیک علاقه‌مند شدم. دورای GW بیسیک رو رفتم و یاد گرفتم و یادمه برای اینستال کردن یه نرم افزار ورژن اول 3D استودیو اون موقع
از 20 تا فلاپی دیسک 1.44 مگابایت باید استفاده می‌کردم که توی مایده داس با مکافاتی آنزیپ کنم تا بتونم یک مدل 3D رو رندرش کنیم بسازیم. زمان گذشت، موقع دانشگاه رفتن من شد و دهه 60 هم تو ایران حتما باید یا مهندس می‌شدن یا دکتر. آپشن دیگه ای نبود برامون به عنوان شغل واقعی. به همین دلیل ما رفتیم مهندسی خوندیم ولی من همیشه این کار رو به عنوان مسیر شغلی برای خودم در نظر داشتم و کنار کارهام انجام میدادم. تا اینکه به جایی رسیدم که دیدم که تو ایران ما صنعتی در این زمینه نداریم که بخواد خیلی پیشرفته کار کنم. به کانادا مهاجرت کردم، در لیسانس جلوه‌ای ویژه درس خوندم اونجا و بعد شروع کار من بود توی شرکت‌هایی که برای فیلم‌ها و کمپانی بزرگ دیستریبیوتور فیلم‌های هالیوود خدمات میدادن. با روزی 8 ساعت بعضی وقتا 10 ساعت کار کردن در حال یادگیری از یه سیستمی بودم که عین 1 ساعت کار میکرد. تمام دپارتمان‌های پروگرامینگ، مدلینگ، آرندی، تکسچر، نور با کمترین هزینه اضافه و حاشیه کار میکردن. برای من یک سری دغدغه‌ها به وجود اومد که چطور میشه که یک سری افراد از جاهای مختلف دنیا با فرهنگ‌های مختلف، با زمینه‌های مختلف میان و بدون مشکل کنار هم کار میکنن، این کارهای بزرگ رو انجام میدن، ارزآوری برای کشورشون دارن. تو همین دغدغه‌ها بودم و تو حال هوا که به ایران اومدم برای کاری. برگشتنم به تعویق افتاد و گفتم اون چیزی رو که یاد گرفتم رو با دیگران هم به اشتراک بذارم و توی دوره‌ای آموزش بدم که تبدیل شد به پروژه آزمایشی بادمجان ما. من توی این پروژه 3 تا دغدغه داشتم. دغدغه اول من تغییر نگرشمون به تولید محتوا بود. من احساس می‌کردم که خیلی وقت از شوخی و طنز قشنگ دور شدیم. دور برمون پر شده بود از چیزایی که جاش تو دنیای خلاق نبود. مثلا اول کار به آخرش فکر می‌کردیم، به پول فکر می‌کردیم که آیا این نتیجه‌ای داره، می‌ترسیم که آیا مسخره‌مون می‌کنن یا نمی‌کنن. دغدغه دوم من پیاده سازی دقیق یه سازوکار بهینه تیمی بود. ما تو ایران خیلی تیم ورک داریم، نه که نداریم، خیلی هاشون هم خوبن، ولی اینکه ما یه کاری رو شروع کنیم و بتونیم به پایان برسونیم بدون حاشیه و نذاریم به هم بپاشه به دلایل مختلف، این خیلی سخت بود. من سعی کردم مدیریت خیلی بدون حاشیه‌ای رو انجام بدم و خیلی حواسم سوای مسائل تکنیکی به مسائل دیگه هم باشه که به هم نپاشه تیم. ما این مدل‌های بادمجون‌ها رو و محیطمون رو همه رو لیات سه‌بعدی کردیم و مقیاسش رو کاملا 1 به 1 در آوردیم. سعی کردیم اسفنجی بودن و خاصیت فیزیکی بادمجون‌ها کاملا درست در بیاد که در برخورد واقعی باشن. ما حرکت دوربین سه‌بعدی رو به دست آوردیم از حرکت دوربین واقعی که در یه نرم افزار ترکینگ سه‌بعدی این رو ترک کردیم که رندرهامون با فوتیج یا فیلم واقعی مچ باشن و لغزشی نداشته باشن. و قسمت‌های نهایی بعدی کامپوزیت کردن بود و تصحیح رنگ. همینطور که می‌بینیم کار متخصص جلوه‌های ویژه علیرغم پیشرفت تکنولوژی حتی برای یک چند تا ویدیو ساده کار آسونی نیست که با زدن یکی دو تا دکمه به دست بیاره. یه متخصص جلوه‌های ویژه علیرغم اینکه باید علوم کدنویسی، اصول رنگ دیجیتال، فیزیک اجسام و نور رو بدونه، با موارد دیگری هم دست و پنجه نرم میکنه، مثل جذابیت تصویر، کامپوزیشنش و غیره. من یه مثال ساده میزنم. در تریولوژی سیاره میمون‌ها شرکت وتا دیجیتال در قسمت اولش که 2011 بود تا قسمت سوم در سال 2017 تغییرات بسیار گسترده‌ای تو تعداد دوربین‌ها و ترکرها و کیفیتشون داد که روی بدن و صورت بازیگرها بود و باید این دیتا رو منتقل می‌کرد به صورت دیجیتال میمون‌ها. با
افزایش کیفیت و انتقال 100% این دیتاها بازم به این نتیجه رسیدن که این نتایج کاملا باورپذیر نیست تو صورت و بازی میمون‌های دیجیتال. این بود که در یک پروسه تحقیقی متوجه شدن که ساختار ماهیچه‌ای صورت میمون و پوستش با انسان فرق میکنه که باید در یک پروسه تکنیکال و خلاقتری ریگرها و انیماتورها اینها رو باورپذیرش کنن، باش کار کنن. حالا با گفتن تمام اینها قضیه به اینجا هم ختم نمیشه. ما بازم با یک دغدغه‌های دیگه‌ای هم درگیر هستیم. تو این تصویری که میبینین، تصویر شطرنجی، مربع A و مربع B کاملا با هم همرنگن. اگر شما نمونه بردارید هیچ تفاوت رنگی ندارن، ولی هیچ چشمی این رو همرنگ نمیبینه. خب بریم به قرن 21. اوایل قرن 21 یعنی هم سال 2000 میلادی، با اومدن استانداردهای جدید مثل سیستم شبیه سازی جمعیت و یا انسان دیجیتال، ما شاهد تحولات خیلی گسترده تری هستیم. ما تونستیم انسان دیجیتال رو بسازیم. پال واکر که بازیگر فیلم سری خشن بود، وسط این فیلم از دنیا رفت و ما تونستیم این رو به صورت دیجیتالی بسازیم و فیلم رو ادامه بدیم. همینطوری در 2 دهه اخیر هم ما شاهد کلا یک پارادایم شیفت به نظر میرسه هستیم. سینمای دیجیتال به وجود اومد ولی به بازه گسترده‌ای از رشته‌های دیگه ورود کرد، مثل صنعت گیم، صنعت تبلیغات، پزشکی، آموزشی و همینطور می‌بینیم که چطور جلوه‌های ویژه بصری دیجیتال بود که الان به خاطر افزایش نیاز به درجه فوتورالیسم یا واقعی گرایی و افزایش محاسبات، ما افزایش تولید در سمی‌کانداکتورها، چیپ‌ها و کارت‌های گرافیکی رو می‌بینیم که این تاثیرات مستقیم هم جلوه‌های ویژه و گیم‌ها بودن. همینطور الان هم موتورهای آنریل انجین هایی هستن که ویچوال پروداکشن رو درست کردن و همینطوری ما یک موج بعدی رو هم خواهیم داشت و شروع شده. حالا با گفتن تمام این پتانسیل ها به نظر میرسه جوامعی که به لحاظ اطلاع رسانی و زیرساخت در این زمینه ضعیفن و این صنعت رو نمیشناسن به عنوان یک صنعت، یعنی به عنوان یک چیز معمولی در مدیا دیجیتال میشناسن، توی دوراهی هستن. یا باید بذارن با هدر رفتن استعدادها و پتانسیل‌ها تولیدات نهایتاً محدود بشن به شبکه‌های اجتماعی یا به گسترشون و شکوفاییش کمک کنن. چرا که جلوه‌های ویژه دیجیتال کمک کرد که بسیاری افراد توی دنیا کارهای فول تایمی داشته باشن، نه تنها ارزآوری برای خودشون بکنن و کشورشون، بلکه خوشحال باشن از اینکه جزو مجموعه خلاقن و بینندگانش رو مسرور میکنن. این حال رو میارن به خونهشون و خانوادهشون و این همینطوری گسترش پیدا میکنه و اپیدمی میشه. یه نگاهی بکنیم به صنعت جلوه‌های ویژه جهان. طبق این آمار ما میبینیم که گلوبال وی اف ایکس اینداستری ارزشش در سال 2017 8000 میلیون دلار بوده، ارزش کل صنعت جلوه‌های ویژه در جهان، که پیش بینی میشه که به عدد 19000 میلیون دلار در 2024 برسه. ما یه اعداد ارقام دیگه ای رو میتونیم بذاریم کنار هم، یه مقایسه سرانگشتی داشته باشیم. میدونستید که فروش بلیط‌های آمریکای شمالی، باکس آفیسش، در سال 2019 عددی حدود 11 بیلیون دلار بوده و در همون سال طبق آماری که هست فروش نفت، درآمد نفتی ما 8 تا 9 بیلیون دلار بیشتر نبوده، یعنی یک چیزی از اون هم کمتر. وقتی این آماری خود با هم مقایسه می‌کنیم می‌بینیم که یک اتفاقی رو شاید ما داریم میس می‌کنیم، از دست میدیم. چه خبره؟ یه جرقه، یه ایده‌ای شاید برامون به وجود بیاد. چه چیزهایی رو میتونیم مهیا کنیم که در یک بازه معقولی جزو کشورهای حداقل در حال توسعه توی این صنعت باشیم؟ این موارد میتونن به وجود آوردن فستیوال های تو این زمینه باشن، میتونن راه اندازی دانشگاه مشترک باشن،
دعوت از شرکت‌ها و کشورهای همسایه و جاهایی که این صنعت رو دارن با مشوق‌های مالیاتی. نمونه موفق این پروژه من میتونم ایالت کبک کانادا رو مثال بزنم که قبل از سال 2012-13 هیچ خبری از یک صنعت اونجا نبود. اینها با پایه‌گذاری موارد تونستن که بسیاری شرکت‌ها رو اونجا بیارن و این صنعت اونجا را بندازن. الان که صحبت می‌کنیم این ایالت یکی از هاب‌های جلوه‌ای ویژه دنیاست که هم ارزآوری برای خودش داره هم برای کشور کانادا. ما گذشته‌مون رو که نگاه می‌کنیم می‌بینیم که توی خیلی چیزها جلو بودیم. اگر بهترین نبودیم یکی از شاید بهترین ها بودیم. قدیمی ترین انیمیشن دنیا از یه گوری 5000 ساله تو شهر سوخته به دست میاد و دیگه احتیاجی نیست در مورد علوم خیام، نگاره های تخت جمشید، حماسه فردوسی صحبت کنم و یا استریوتایپ های متفاوت لوکیشنی. مناظری که داریم میتونن لوکیشن های سینمایی بین المللی باشن و ارزآوری خیلی بالایی داشته باشه که خودتون بهتر از من میتونید اینها رو. من فکر میکنم علیرغم تمام صحبت در مورد تکنولوژی و داده و صنعت، ما با یک چیز خیلی مهمتری درگیریم و باید اون رو حل کنیم. خیلی موارد میتونن باشن. این موارد یه سری چیزهای پنهان و ناملموس‌تری هن. به نظر من 3 تا چیز مهم رو ما میتونیم در نظر بگیریمش که اون میتونه یکیش عشق باشه، یکیش اخلاق باشه و سومی خرد جمعی. اگر شما عشق و اخلاق داشته باشین به نظر من خرد جمعی هم خواهد اومد به هر حال. و اگر فقط عشق باشه من فکر میکنم لازم نیست یک پروژه‌ای حتما با این به نتیجه برسه. اخلاق هم لازمه که این رو مکمل کنه و ما بتونیم پروژه هامون رو به پایان برسونیم. یه مثال خیلی قشنگی که من از عشق میتونم بزنم فیلم جیمز کامرونه، فیلم تایتانیک. آیا میدونستی که جیمز کامرون به خاطر علاقش به غواصی بود که رفت اون پایین و تایتانیک رو ساخت؟ میخواست تایتانیک رو کشف کنه. تایتانیک با 200 میلیون دلار بودجه اون موقع بسیار مشکل برای کارگردان و تهیه کننده ها ایجاد کرد، به خاطر اینکه فکر میکردن این فیلم فروش نخواهد داشت و کم مونده بود فیلم بارها قطع بشه وسط راه. ولی با اخلاق حرفه‌ای که داشتن و با عشق این رو تموم کردن. این فیلم با فروش 2.18 بیلیون دلار US شگفتی ساز شد که خیلی همه میدونن و تنها چیزی هم که میتونه باشه عشق و اخلاق بوده به نظر من. من خواستم با تجربه، منطق و آمار صنعتی رو معرفی کنم که با استفاده یه سری از پتانسیل ها و استعدادها و زیرساختها میتونه تحولی رو به وجود بیاره، کلی امیدها درست کنه، نسلی رو متحول و کشوری رو شکوفا. ممنون.